حسینا، اونجا همه چی به هم ریخته. مشکل همینه مادر. خب خودت پرستاریشو میکردی، تو اصلا نیازی به پرستار نیست. وقتی پرستار بیاد میفهمه یه مشکلی هست و اگه با اومدن اون پرستار حال پیرزن بهتر بشه، لو میری همه میفهمن کار تو بوده. وای خدا مادر، این حرفو نزن. چی داری میگی؟ آره، داشتم فکر میکردم من قراره بیام پیشت، اما انگار تو قراره برگردی اینجا. مادر، حرف زدن با تو هیچ فایده ای نداره. به جای اینکه یکم بهم جرأت بدی فقط منو میترسونی. چی؟ گوشیو قطع کرد؟ این دختر پاک دیوونه شده. وای خدا، هرچی رشته بودم داره پنبه میشه. خدایا حالا چی کار کنم؟ یه فکری بکن حسینا، یه فکری بکن. تو خیلی بدجنسی. معلومه اینجا چی کار میکنی؟ اومدم سهممو بگیرم. کدوم سهم؟ نکنه بابات ارثیتو گذاشته اینجا؟ بعد مردن معصومه خیلی بهت خوش گذشته، قبول نداری؟ حسابی همه چی رو دستت گرفتی. دیوونه شدی؟ برات سوء تفاهم شده. من خدمتکار این خونم، صاحب اینجا که نیستم. من تو رو خوب میشناسم، انقدر بدجنسی که فکر نکنم خدمتکار باشی. به زودی صاحب اینجا میشی. یه چیزو یادت باشه، اگه من یه روزی دهنمو وا کنم یا برم پیش آقا احمد، رویای صاحب این خونه شدن رو به گور میبری. آروم حرف بزن. بگو ببینم چی میخوای. جیبمو پر کن تا دهنمو ببندم. تو خیلی آدم حریصی هستی. من برادرتم. من برادرتم. بیا. مامان، الان بیشتر از همیشه به حمایتت نیاز دارم. یعنی تو هم تنهام گذاشتی؟ مامان، لطفاً تو بیدار شو. دیگه کافیه. لطفاً بیدار شو. من خیلی تنهام مامان. کسی نیست که ازم حمایت کنه. لطفاً بیدار شو مامان. مامان. مامان.
مامان زود باش، بیدار شو دیگه. باید بری مدرسه، دیرت شده. بابام نیومده. مامان بزرگ چی؟ نه، مامان بزرگت هم نیومده. گوش کن، تو شجاعی نه؟ مامانم همیشه بهم میگفت من شجاعم. پس از امروز تو باید مراقب پدرت و مادر بزرگت باشی. اما من هنوز خیلی بچم. چطور مراقب اونا باشم؟ نمیدونی؟ ببین، یه راه خوب برای مراقبت ازشون بلدم. اگه تو خوشحال باشی، پدرت و مادر بزرگت هم خوشحال میشن، چون اون دوتا خیلی تو رو دوست دارن. اما اگه همینجوری ناراحت باشی، پدرت هم ناراحت میشه. خب نظرت چیه؟ خب دیگه ناراحتی وی ناراحتی. خاله چرا همش اونجا رو نگاه میکنی؟ نه، کی نگاه کردم. ولش کن، برای مدرسه دیر میرسی و زود باش. زود باش، باید آماده شی. آقا، شما یکم استراحت کنین. من پیش بیگم صاحبه میمونم. یکم مراقب باش. منو ببخشید آقا، نمیدونستم شما اومدین خونه. حال خانم چطوره؟ مامان حالش خوب نیست. آقا شما اصلا نگران نباشید. تا وقتی که خانم به هوش بیان من خودم ازشون مراقب. مامان توی کماست و کسی نمیدونه که کی به هوش میاد. فقط میتونی دعا کنی. دعا میکنم هیچ وقت به هوش نیاد. باید همینجوری بمیره. شانو یادم رفت بهت بگم، پرستار امروز عصر میاد. اون خودش مراقب مامانه، اما بازم مسئولیت مامان با توه. چشم آقا، ما همه با هم از بیگم صاحبه مراقبت میکنیم. انشالله که خیلی زود حالشون خوب میشه. انشالله. بابا مامان بزرگ کی خوب میشه؟ نمیدونم پسرم. پس از امروز تو باید مراقب پدرت و مادر بزرگت باشی. بابا همه چی درست میشه، نگران نباش. چقدر تو بزرگ شدی، خیلی هم باهوشی. خیلی دوست دارم. خاله حسینا یادم داده. بابا نگاه کن، همه تکالیفمو انجام دادم. دیگه معلمم ازم شکایت نمیکنه. خیلی خوبه. آفرین. کاش من جای تو بودم. ممنون بابا.
آقا من داشتم برای آقا بلال میوه خورد میکردم. چیزی نه نمیخوام. راستش میخواستم ازت تشکر کنم. از من؟ منظورم اینه که شما از من تشکر کنید. آخه من که کاری نکردم آقا. چون خوب از بلال مراقبت میکنی. دوباره تمرکزش برگشته و حسابی داره درس میخونه. به خاطر همین ازت ممنونم. آقا نیازی نیست به خاطرش تشکر کنید. این کارو به خاطر شما میکنم. منظورم اینه که وظیفه منه که به شما خدمت کنم آقا. آره همه اینطوری نیستن. اما تو هستی. از وقتی که تو مراقب بلالی من دیگه نگرانش نیستم. من میخوام همه نگرانیاتون رو از بین ببرم. میخوام شریک غمتون باشم. به خاطر خدمتکار وفاداری مثل تو خونه داره خوب اداره میشه. ممنون. وای دختر قشنگم و قربونت برم من. آی دخترم یه جوری داره بهم خوش آمد میگه انگار اینجا خونه خودشه. مادر فقط فکر کن به زودی من صاحب این خونه میشم. این عمارت فقط مال حسینه میشه. آره بریم. صبر کن من پول راننده رو بدم. بفرما برادر. این پولو بگیر. خوبه؟ ممنون. بریم. بگو ببینم این زن بیگم صاحبه چطوره؟ حالش که اصلا خوب نیست. کاری کردم که نه زنده باشه نه بمیره. همیشه همینجوری تو کما میمونه. دیگه وقتشه بیگم صاحب از این دنیا بره تا زودتر اینجا به تو برسه. مادر آروم حرف بزن. وایستا شانو رو صدا کنم. شانو مادرم اومده. ببین چی لازم داره براش بیاری. بیا مامان بیا بریم داخل حرف بزنیم. خیلی وقت دلم برات تنگ شده. تازه اون عذاب مرادم اومده بود اینجا. واقعا؟ آره. میدونستم وقتی از مرگ معصومه خبردار بشه آپا میشه میاد اینجا. راستی میدونی؟ کل روستا وقتی خبر مردنشو شنیدن عزاداری کردن به جز من. راستی مادر تو اونجا خوشحال بودی اما من نه. اینجا حالم بد شده بود. از وقتی اون مراد اومده اینجا اصلا آروم و قرار ندارم ماما. همیشه قدم مراد شره. عزیزم تو چرا اینقدر نگرانی؟ همه چی درست میشه. مادرت برات دعا میکنه. مشکلی پیش نمیاد. این شانو کجاست آخه؟ چرا اون انقدر لجبازه؟ بشین الان صداش میکنم. شانو کدوم گوری هستی آخه؟ مامانم اومده ببین چی میخوره براش بیاری. مامان 2 دقیقه دیگه برمیگرده. باشه برو. شانو گوش کن. پرستار سلام علیکم دکتر، حالتون چطوره؟ علیک سلام، خوبم ممنون. ایشون دکتر نیست عزیزم، پرستاره. تو خفه شو. اگه جای من بودی میدونستی که همه پرستارا مثل دکتران. اونا بیشتر از دکترا مراقب بیمارا هستن. تو نمیدونی، خفه شو. حالتون خوبه خانم دکتر؟ کاملا خوبم. چرا اینجا وایسادی؟ برو برای خانم دکتر نیمکو، چای و بیسکویت و اینا بیار. زود باش برو ببینم. دکتر شما خیلی مهربونی. جدی گفتم که شما بیشتر از دکترها مراقب بیمارا هستین. به نظر من شما باید دکتر میشدین. تو لطف داری. پس بالاخره به دخترت رسیدی. تو که قبل من اومدی اینجا.
وقتی بحث دزدی باشه همه میان سهمشونو بگیرن. من برای دزدی مزدی نیومدم. شما دوتا دارین اونجا خوش میگذرونین. خون تو رگای منم هست. میدونم چه نقشه‌ای دارین. آره، به دخترتم بگو فردا پس فردا باید ببینمش تا امانتمو بهم بده. چه امانتی؟ پولی که باش جلوی زبونمو بگیرم. گوش کن. اون چی داره که بخواد به تو بده ها؟ من نمیدونم مادر. هر جا بره یه چی گیرش میاد. من نمیدونم، تا فردا صبر میکنم. اگه نیاد میرم دفتر آقا احمد. اینم به دخترت بگو. گوش کن ببینم مراد. ایش پسر یه احمق. روم قطع کرد. حسینا کجا سالا؟ خدایا باید چی کار کنم؟ معصومه. تو اینجا چه کار میکنی؟ خب آقا براتون آب آوردم. از اینجا برو. ولی آقا گفتم از اینجا برو. گم شو بیرون. هی دختر، یهویی چت شده؟ خونم به جوش اومده. دومین بار آقا بهم میگه برو گم شو. همش منو تحقیر میکنه. خواهی دید مادر، خواهی دید. اهمیتمو به آقا نشون میدم تا متوجه بشه. چی کار میخوای بکنی؟ کاری که خیلی وقت پیش باید انجام میدادم. مادر وقتشه که تو هم نقشتو بازی کنی. خب بگو ببینم باید چی کار کنم. مادر اول این که باید بری پیش آقا. آقا جان خواستگار خوبیه، اما باید چی کار کنم؟ مردم روستا خیلی حرفای بی خودی میزنن. چی میگن؟ آقا اگه من چیزی بگم خب شنیدنش از طرف من بی‌ادبی حساب میشه. خب میدونین که نمیشه جلوی زبون مردمو گرفت. حرفتو بزن. چی میخوای بگی؟ خب آقا جان میگن که شما با حسینا رابطه دارین. این چه حرفای مزخرفیه که میزنی؟ من نمیخوام که کسی از این حرفا درباره اینجا بزنه. درسته.
پس بهترین کار اینه که حسینا رو از اینجا ببریم. حالا بازم حرف بزن. فکر کردی که اگه حرف بزنی اتفاقی نمیفته؟ الان اوضاعت اینجوریه. دیروز تو این خونه خدمتکار بودی و امروز تو رو مثل بچه‌شون میدونن. اگه ادامه بدی هر جوری شده بیرونت میکنن. آره چجوری میخوان بیرونم کنن؟ مادر، من خیلی زحمت کشیدم تا به اینجا برسم، به همین راحتی که منو ول نمیکنن و هیچ وقتم بر نمیگردم خونه پیش تو. فهمیدی؟ بینم حالا میخوای چی کار کنی؟ یه کاری میکنم مادر، یه کاری میکنم، اما کاری که آقا ازم خواسته رو انجام نمیدم. زود باش بلال، زود باش، بیدار شو. وای خدا چقدر تب داری. یه بهونه‌ای پیدا کردم که اینجا بمونم. خدای من چه بهونه‌ای جور شد. احترام تو از دست دادی و فکر کردن گناهکاری. یه دقیقه وایسا، الان میام. چه خبرته حسینا؟ با این عجله کجا میری؟ آقا داشتم میومدم به شما بگم که آقا بلال خیلی تب داره و اصلا حالش خوب نیست. اما دیشب که حالش خوب بود. آره من اومدم بیدارش کنم اما دیدم خوابیده. پیش خودم گفتم بذار بخوابه، اما الان که اومدم پیشش دیدم بدجوری تب داره. بهتره همین الان به دکتر زنگ بزنین. خواهش میکنم، تبش خیلی بالاست. چی شد؟ الو، سلام علیکم. بلال از دیشب تب داره و تبش هم کم نشده. تبش هنوز پایین نیومده؟ نه آقا، چند ساعت اینجا نشستم، پارچه خیس گذاشتم رو پیشونیش که تبش کم بشه، اما هنوز تبش پایین نیومده. نمیدونم چه شده. باید ببریمش بیمارستان. آقا نیازی نیست که ببریمش بیمارستان، من پیشش هستم، ازش مراقبت میکنم. اگه مجبور شم تمام شب بیدار میمونم، من مراقبش هستم. شما برید استراحت کنید. این چه حرفیه میزنی؟ حال پسرم خوب نیست، تبش بالاست. اون وقت من برم بخوابم؟ نه آقا، من که بهتون گفتم خودم مراقبشم. شما برید استراحت کنید. نگران نباشین، من پارچه خیس میذارم روی پیشونیش تا خوب بشه. انشالله. من اینجا مراقبش هستم. داری به حسینا بد میکنی؟ اگه بخوای سر صدا کنی همینجا میکشمت. مراد تو دوباره اومدی؟ برادر حسینا، حتما اسممو شنیدی. چرا اینجا وایستادی؟ برو مراقب بیگم صاحبه باش. باشه. گوش کن، حسینا رو بفرست اتاق من. باشه. چرا اومدی اینجا؟ که پولمو بگیرم. بهت گفته بودم که میام تا پولمو ازش بگیرم. تو دخترت شاید سر حرفتون نباشین، اما من سر حرفم هستم. اصلا عوض نمیشی. پولمو بهم بده تا دیگه منو نبینی. نمیدونم کجا مونده. چرا هنوز نیومده؟
خدا رو شکر که اومدی. خودم میخواستم بهت زنگ بزنم. زنگ بزنی؟ پس یا عقلتو از دست دادی یا اینکه پولمو برام آماده کردی. آره، یه نقشه دارم و میخوام به کلید گنج برسم. سعی منم همینه، اما تنهایی نمیتونم. خب من به کمکت احتیاج دارم. کمک من؟ چه جور کمکی؟ اون داستان توی روستا و فرستادن من به شهر رو یادته؟ کاری که کردم، حمله‌ای که اتفاق افتاد، همش رو یادته؟ باید دوباره همون کار رو انجام بدی. باید شبیه یه برادر با غیرت رفتار کنی. باید حرفای گنده گنده بزنی و چیزایی با کلاس بگی و حرفات مثل دیالوگای فیلما باشه. اگه همچین کاری انجام بدی خیلی زود به نتیجه میرسی. خب معلومه داری چی میگی؟ چه داستانی؟ چه دیالوگی؟ چرا روکوراس نمیگی باید چی کار کنه دختر؟ میدونی باید چی کار کنی؟ به کت خدای روستا زنگ بزن و آقا چای. شما بری، من اینجا پیشش هستم. نه مشکلی نیست، خودم پیششم. گفتم که من انجامش میدم. حسینا آب ظرف عوض کن، یکم گرم شده. چشم. حسینا من میرم توی اتاقم استراحت کنم. اگه یه وقت حال بلال بدتر شد سریع خبرم کن. چشم، میام به اتاقتون بهتون خبر میدم.